سلام، خوش اومدیم به یک ویدیوی متفاوت. توی این ویدیو قراره که با همدیگه بریم پلیر ریوایند کنیم، یعنی این ویدیو فرق میکنه با بقیه ویدیوهایی که داشتیم. یک نوع جدیدی از ویدیو هستش که توی چنل قراره اضافه بشه. داستان از این قراره که ما کلین این باپر رو قراره پلیر ریوایند کنیم. یعنی چی؟ یعنی اینکه درون این ویدیو ما شروعمون دقیقاً مثل کلین این باپر، دقیقاً همون موقعی که اوورالش مثلا 60 بود، توی موناکو بازی می‌کرد، توی PS 2017 اولین حضورش بوده، پست وینگر چپ بازی می‌کرد، دقیقاً شروعمون مثل کلیان امباپه، دقیقاً کلیان امباپه 17 ساله با همون اوورال، همون اسکیل ها، البته اسکیل خاصی نداشت، همه چی دقیقاً مثل همون موقعی که کلیان امباپه توی تیم موناکو اولین حضورش رو پیدا کرد. بعد از اون قراره که ما 5 سال، یعنی دقیقاً تا زمانی که الان کلیان امباپه شده 22 سالش، ادامه بدیم این روند رو به عنوان اینکه بتونیم کلیان امباپه رو از اینی که الان هست مثلا توی PSG بیشتر بریم جلو. پس ما شروع مهم دقیقاً مثل کلیان امباپه است. تا 5 فصل وقت داریم که از کلیان امباپه بهتر عمل کنیم. امیدوارم که فهمیده باشین داستان این ویدیو از چه قراره. حتما این ویدیو رو لایک کنید، چون واسه این ویدیو خیلی زحمت کشیده شده. و اگه دوست داشته باشید حتما بازیکن‌های ایرانی و خارجی دیگه هم میریم. مهم اینه که شما این ویدیو رو لایک کنید و از لایک کردنتون من میفهمم که چقدر این ویدیو رو دوست دارید. و این هم بهتون بگم که ما اولین نفری نیستیم که داریم این کار رو انجام میدیم. اولین ایده واسه ایده خارجی ها بوده که این رو انجام دادن. بعدش اومده توی چنل های فیفا ایرانی، کامیونیتی فیفا ایران. بعدش ما اولین نفری هستیم که داریم توی PS کامیونیتی PS، چه خارجی چه ایرانی، این کار رو واسه اولین بار انجام میدیم. چون توی PS این کار به شدت سخته، چون بازی ها رو نمیشه پشت سر هم مثلا بگی 20 تا بازی من میخوام اسکیپ کنم، باید دونه به دونه همه رو اسکیپ کنی. پس واسه این ویدیو زحمت زیاد کشیده شده، حتما این ویدیو رو لایک کنید. سریع بریم سراغ ویدیو. خب همونجوری که میبینید اومدیم توی بیکام لجند و الان کلیان امباپه دقیقاً اوورال 60، دقیقاً اوورالی که همون موقع توی اولین حضورش توی PS 2016 یا 17 توی PS 2016 فکر کنم، اولین حضوری که کلیان امباپه داشت 17 سالش بود، دقیقاً 17 سالش کردیم اوورالش رو کردیم 60. 60 هم دقیقاً یعنی ما کاری نبودیم، یعنی من خودم نداشتم شوتش رو روی 90 یا شوت مثلا پاسش رو بذارم روی 20 اینا روی یوی در بیارم که بشه 60، نه دقیقاً همون چیزیو انجام دادم که توی PS 2017 بود. رفتم آقا سرچ کردم توی PS 2017 این بازیکن چه اوورالایی داشته، مثلا شوتش چند بوده، نمیدونم اوورال پاسش چند بوده، همه رو همدیگه جمع کردیم و این شده کلیان امباپه 17 ساله اوورال 60 و وینگر چپ، یعنی پست اصلی اون موقعش. حالا ما باید به مربی بفهمونیم که آقا ما میخوایم کجا بازی کنیم، میتونیم بهش اسکیل اضافه کنیم، اسکیل نداره فعلا، و باید یه جوری راه بریم، یه جوری توی فست کار انجام بدیم که برسیم به بالاترین نقطه، یعنی اوج این بازیکن. پس بریم سراغش. واسه اینکه ما اول این کار رو انجام بدیم، کلیان امباپه شماره 7 رو توی موناکو به تن کرده بود، من شمارهش رو درخواست 7 رو میزنم که فعلا شمارهش 13، شماره 7 رو درخواست میکنم. حالا بهمون میگن که داستان از چه قرار شد. توی منوی بازیکن ما باید بهش بگیم که پست دلخواهمون چجوری. راستی اینم منوش رو فارسی کردم که همتون متوجه بشین کیفش رو ببرید. باید بهشون بگیم که آقا ما میخوایم کجا بازی کنیم، کجا بهمون درخواست بدین و کجا درخواست ندین. ما مثلا بهشون بگیم که آقا وینگر راست درخواست بدید، مهاجمی ها رو من کلا پست مهاجمی رو بهشون میگم درخواست بدین، چون بهمون میتونه کمک کنه توی گلزنی و اینکه سریعتر نقل و انتقالاتمون انجام بشه واسه تیمای بهتر. بقیه پستا رو میدن درخواست ندین. البته که کلیان امباپه توی موناکو یه زمانی هافبک چپ هم بازی میکرد، اما ما نمیخوایم که هافبک چپ بازی کنیم، فقط میخوایم توی فاز هجومی باشیم که بتونیم بیشتر گل بزنیم، نقل و انتقالاتمون سریعتر انجام بشه. و این بود از این. حالا ما باید بریم با این به این بازیکن تمرین بدیم. چه جوری تمرین بدیم؟ مثلا پاس، شوتش، دفاعش. البته من دفاع رو ازش میگیرم، به سرعتش بیشتر اضافه میکنم و ما اینجا میتونیم بهش اسکیل بدیم و اینجا هم میتونیم پستش رو تغییر بدیم طبق چیزی که میخوایم بازی کنه. من ترجیح میدم که بره CF بازی کنه، CFش رو فعال میکنم. اگه یه خونه پر کنم میگه 100 روز طول میکشه، ما میگیم اشکال نداره. البته میتونیم از استقامت و فیزیکش هم کم بکنیم. من ترجیح میدم از فیزیکش یه خونه دیگه کم بکنم، به مهاجمش اضافه کنم که 50 روز بیشتر طول نکشه. بریم سراغ ادامه این فصل ببینیم که در مقابل کلیان امباپه چه آینده یه رقم میخوره، چه آینده یه رقم میخوره. زمونم گرفت. خب آقا به پایان فصل اول رسیدیم با حضور کلیان امباپه. از 17 ساله شده 18 سالش امباپه، اوورالش از 60 شد 64. و توی این فصل متاسفانه موناکو اصلا به کلیان امباپه بازی ندادش، بهش بازی نرسید. اگرم رسیده باشه به عنوان بازیکن تعویضی اومده داخل که اینجا نمیزنه، گرچه که امباپه هیچ غلطی نکرده و نه پاس گل داده نه گل زده. ما باید به فکر این باشیم که بریم لیگ دیگه. راستی واسش SS و وینگر راست و چپ و
سنتر فوروارد رو فعال کردن، دبل تاچ هم داره واسش فعال میشه، بعد یکم زمان بدیم بهش. اما نکته ای که اینجا هست، الان موناکو شده چهارم جدول و وضعیتش توی لیگ بد نیست، ولی ما باید سریعا نقل و انتقالاتمون انجام بدیم که بریم به لیگای دیگه. اینم بهتون بگم که متاسفانه کلیان امباپه به تیم ملی دعوت نشد. البته واسش خیلی زوده که توی اوورال 64 الان دعوت بشه به تیم ملی، ناراحتم شدم، اما اشکال نداره، الان زوده. خب آقا، پنجره نقل و انتقالات باز شد، رسیدیم به فصل دوم. متاسفانه موناکو نتونه سهمیه چمپیونز لیگ رو بگیره، ما باید سریعا از این تیم بریم فکر کنم، چون اصلا وضعیت خوبی نداره، اصلا بهمون بازی هم ندادن. بریم ببینیم که چیکار کردیم تا الان، چه تمرینایی بهش دادیم. یه پادوپا تا 27 روز دیگه واسش فعال میشه، واسش الان ببینیم چیا رو فعال کردیم واسش. آقا مهاجم وسط و مهاجم کازه و وینگر چپ هم که خودش داشت، وینگر راست هم واسش فعال کردیم. تقریبا همه کارهای هجومی کلین امباپه میتونه الان انجام بده و توی همه پست‌های هجومی میتونه خیلی خوب بازی کنه. مونتا الان باید دبل تاچش فعال بشه، یه سری اسکیلای دیگه هم بهش اضافه بکنیم. باید بریم سریعا واسه مذاکرات و اینکه درخواست انتقال بدیم، ببینیم که با چه تیمی می‌خوایم بریم. لیست پیشنهاداتشو می‌بینیم، پیشنهاد زیاد داره، ولی از پیشنهاداتی که داره خیلی به درد بخور نیستش. مثلا این از لیگ فکر کنم بوندسلیگا باشه، بقیه‌شون هم چرت و پرت و دریوری‌ان، تیمای سوباساینان که من حظشون نکردم. ما باید خودمون درخواست انتقال بدیم، باید به تیمای درخواست انتقال بدیم که ما بتونیم توشون بازی کنیم، گرچه ما توی همه پست‌های هجومی می‌تونیم بازی کنیم. من ترجیح میدم بریم لیگ انگلستان. استون ویلا رو من بذار ببینم ترکیبش چجوریه. ترکیب استون ویلا بهتره، اما من ترجیح همینه که مثلا بریم آژاکسینا هم چک کنیم، ببینیم که وضعیت اونا در چه حاله، یا مثلا بوندسلیگا ما رو کسی میخواد یا نه. بوندسلیگا پیشنهاد داشتیم، اما دوست ندارم برم بوندسلیگا، یه لیگای بهتر باید بریم. لیگ هلند مثلا بریم ببینیم چیه، یا مثلا لیگ پرتغال. لیگ پرتغال اگه بتونیم بنفیکا یا پورتو بریم که دیگه نور علی نور، یعنی بریم که بغل آقای طارمی بازی کنیم، ببینم که ما رو میگیره آقای پورتو یا نه. درخواست انتقال رو میزنم، بریم ببینیم که بهمون تا سه روز دیگه جواب میدن یا نه. خب آقا متاسفانه پورتو ما رو نخواست، ما دوباره باید درخواست انتقال بدیم به یه تیم دیگه. کریستال پالاس رو میزنم درخواست انتقالم و ببینم که قبول میکنن یا نه. حالا اینم تا سه روز دیگه جوابش میاد، بریم با هم دیگه ببینیم جوابشو. استون ویلا ما رو نخواستش، استون ویلا ما رو نخواست. فاینورد ترکیبشو ببینیم یه لحظه، ترکیب فاینورد ترکیبش خوبه، ما میتونیم توش خوب بازی کنیم. به نظرم بریم فاینورد خوبه. آقا درخواست انتقال میدم به فاینورد، ان شاءالله که قبول میکنه 100%. بریم سراغ جوابش. فاینورد ما رو خواست، فاینورد ما رو خواست با 84000 دلار و ما میتونیم بریم فاینورد. اما من صبر میکنم، به جاهای دیگه درخواست میدم، ببینم که آقا اونجا هم ما رو میخوان، یعنی بهتر از فاینورد پیدا میکنیم درخواست انتقال یا نه. لطفا منتظر بمونید تا پاسخ دریافت کنید، مگه به ما نداد جوابو آقای فاینورد، یعنی باید حتما بپذیرم. آقا باشه میپذیرم، من میرم تو فاینورد، نمیشه دیگه کار دیگه ای کرد. و اینجوری داریم میبینیم که الان آقای کلیان امباپه به فاینورد حضور پیدا میکنه. فکر میکنم تیم فاینورد توی جدول بهتر عمل کرده باشه نسبت به تیم موناکو. البته من دوست دارم که سریعتر ما پیشرفت کنیم، بریم لیگای جلوتر که دیده بشیم، یعنی بازیکنمون باید اون دیده ها رو بشه که بگیرنش، باید تو تیمای یکم ضعیف‌تر بازی کنیم که بتونیم گول بزنیم، تیمای قوی بریم. چی میگه؟ این فقط شگفت انگیزه، این یه روز خیلی خاص برام بود، من مشتاقانه منتظر لحظات حضور در این تیم هستم، برای من مدبرنده شدن از هر چیز دیگه مهمتر نمیتونم برای دیدن همه شما در روز مسابقه صبر کنم. خوب آقا، یه خبر خوش که ما نمیدونستیم، فاینورد سهمیه چمپیونز لیگ داره و ما میتونیم الان توی چمپیونز لیگ مقابل لاتسیو بازی بکنیم. بزن دست قچنگرو، ما تو چمپیونز لیگ داریم شرکت میکنیم، واسه یه بازیکن 18 ساله خیلی چالش بزرگ و خیلی هیجان انگیزیه چمپیونز لیگ. و ما الان باید دبل تاچش تکمیل شده، گرفته دبل تاچو، باید بریم ببینیم که آقا دیگه چه تمریناتی بهش بدیم که مهاجما شوت در اولین فرصت رو من واسه اضافه میکنم. 500 روز طول میکشه، خیلی بده، فیزیکشو یکم میارم پایینتر، این کمتر طول میکشه، 250 روز طول میکشه تا این رو به دست بیاریم. بریم سراغ ادامه ویدیو. اولین بازیو چیکار کردین؟ یه بازی داد آقا بهمون همون اول، خیلی خوبه یه بازی داد بهمون همون اول. خب آقا فصل دوم هم تموم شد و یک آمار به شدت خوبی رو کلیان امباپه داشتش نسبت به زمانی که توی موناکو بود. کلیان امباپه اوورالش از 64 شدش 76 تا، اوورالش رشد کرد، 21 بهش بازی رسید، 7 تا گل زد، خیلی خوبه خدایی توی 19 سال سن واسه این نقل و انتقالات که توی هم چمپیونز لیگ بازی کردی هم لیگ اروپا بازی کردی
و این باید یعنی از من تشکر کنی از مدیر برنامه‌ت بابت این فصل رویایی که واسه درست کرد. نقل و انتقالات شروع میشه، باید دیگه فکر کنم از این تیم بریم. واسه پیشرفت خوب بودش، اما دیگه فصل سوم دیگه اینجا باید بریم تمرین ببینیم که چیکار کردیم. توی تمرین‌ها شوت در اولین فرصت واسه کیلیان امباپه فعال شده، میتونیم چیزای دیگه هم واسه اضافه کنیم، مثل خودش که رابونا داره میتونیم اضافه کنیم اینو حالا، ولی من ترجیح میدم اینو اضافه نکنم، بیشتر واسه شوت و چیزای دیگه اضافه بکنم. آها شوت دوربرد میگه دقت شوتو بالا میبره. آقا اینو واسه شفاعت میکنیم، 143 روز طول میکشه و بریم سراغ مذاکرات درخواست انتقال بدیم. آها ببینم که اول توی لیست پیشنهاداتمون چه پیشنهاداییو داریم. از 3 تا جا پیشنهاد داریم. ایران کلاسیک ما رو خواسته. آقا ایران کلاسیک اما نمیتونیم بریم توش، البته نمیتونیم بریم، نریم بهتره، چون اون خودش یه لیگ جداه و جزء تیم‌های ملی حساب میشه. حالا اینجا اومده اشتباهی به خاطر آپشن فایلی که زدم. یه دونه پیشنهاد اومده از لیگ بوندسلیگا، از لیگ آلمان، 446 هزار دلار واسه کیلیان امباپه اومده. ما می‌تونیم ترکیبش رو ببینیم و ببینیم که ترکیبش به بازی ما می‌خورن یا نه. تک مهاجم واسه کیلیان امباپه 70 خیلی خوبه این تک مهاجم بودنش، چون این کیلیان امباپه می‌تونه راحت گل بزنه. ولی ببینم تیمشون کجای جدول، یعنی چندم جدول، بهشون سهمیه رسیده یا نه. میتونیم ببینیم کجاه. چقدر بد. من ترجیح میدم که بریم یه چند تا جا خودمون پیشنهاد بدیم، اگه خوب نبود بریم تو این تیم، چون این تیمم خیلی شناخته شده نیست. آجاکس، آجاکس رو ببینم ترکیبشون چجوریه. 80 80 75، اونجا فکر کنم میشه مانور داد. وینگر چپشون میتونیم بریم. آقا بریم یا نریم؟ من میگم آجاکس رو بریم راحت. آجاکس رو میتونیم فکر کنم قبول بکنه دیگه آجاکس. آره آقا آجاکس درخواست ما رو قبول کرد، میگه بیا آقا. فکر کنم دیگه آجاکس واسه فصل سوم خوب 645 هزار دلار بهمون میده و قیمت خیلی خوبیه. من میگم آجاکس رو بریم. آقا آجاکس رو بریم، تمام رفتیم آجاکس واسه فصل سوم. شروع آجاکسه. من به نظرم داریم روند رو درست پیش میریم و الان همینجوری که میبینید درست فاینورد یکم پایین تر بودش، اما چون بازی بهش رسیده، امباپه هم چمپیونز لیگ بازی کرد هم لیگ اروپا بازی کرد، دقیقا مثل سیاد منش که رفت فنرباخچه چند تا بازی مثلا کوتاه بازی کرد اما تجربه به دست آوردش مقابل بایرن مونیخ و اینا، و دقیقا ما اونجوری داریم پیش میریم خوبه. الان این آجاکس رفتیم که دیگه قول خودش فکر کنم تیم ها باشه و فکر کنم اینجا راحت میتونیم این هم این فصل رو ببینیم. حالا زیرنویس خودتون میتونیم ببینید، هم این فصل رو میتونیم ببینیم، هم فصل چهارم میتونیم ببینیم، فصل پنجم یه تیم قول بریم که اینجا قشنگ رشد کنیم و توی تیم جا بیفتیم. بریم سراغ این که توی نیم فصل یا فصل بعدی ببینیم میتونیم چیکار بکنیم. خوب آقا فصل سوم گذشت، آژاکس شدش قهرمان لیگ هلند. این رو بهتون میگم که توی چمپیونز لیگ رفتیم تا یک هشتم پیش رفتیم، یعنی از صدر گروهمون شدیم توی چمپیونز لیگ، تا توی یک هشتم هم میلانو زدیم، توی یک شونزه هم میلانو زدیم، یک هشتم خوردیم رئال با یک گل فقط باختیم، یک اختلاف، و متاسفانه سوپرکاپ خود هلند هم نتونستیم به دست بیاریم. توی فینال همینجوری که میبینید پایین 4-0 باختیم، ولی مهم اینه که قهرمان لیگ شدیم. کیلیان امباپه توی آژاکس 23 تا بازی کرد، 8 تا گل زد، آمارش تقریبا مثل بازیش توی فاینورده، ولی اوورالش شدش 74 سنش شد 20 سال، و دیگه فکر کنم ما از آژاکس بریم به نفعمونه، چون اینجا داره بهمون کم بازی میرسه، بعد پیشرفت کنیم، شاید هم تو آژاکس مونیم. بریم ببینیم چی میشه. من میگم بریم لیورپول واسه رشدمون، حتی اگه بازی هم بهمون نرسه درخواست انتقال رو میدیم، بریم 3 روز دیگه بریم جوابش چی میاد. شوت، لیورپول ما رو خواست، لیورپول ما رو خواست. آقا باورم نمیشه یورگن کلوپ ما رو خواستش. 1,316,000 دلار بهمون میدن، یعنی بالاتر از همه پیشنهاداتمون. حال کن، یعنی کلیان امباپه رو چیکار کردم با شوت و سرعتشو؟ نگاه داره میتره که اینقدر قوی کردم شوت و سرعتشو، یعنی دیگه مهاجم شما اینو نخواین دیگه باید بریم بمیرین، یعنی این مهاجم سرعتی و شوت زن رو نخواین. کلیان امباپه میره واسه بستن قرارداد، میره واسه کنفرانس مطبوعاتی بستن قرارداد کلیان امباپه با لیورپول افسانه ای. انشالله که بازی بهش برسه بتره کنه. فصل پنجم دیگه ما بریم رئال، یعنی حال میده ما فصل پنجم بریم رئال. کنفرانس مطبوعاتی کیلیان امباپه اومد، ببینم که چی میگی کیلیان امباپه. سلام، من امباپه هستم، من از آغاز فصل جدید در زندگی هیجان زدم. یه تشکر بزرگ از هواداران به خاطر خوش آمدگوییشون، بیای تاریخ ساز باشیم همه با هم.
متخصص پنالتی هم خیلی خوبه بهش پنالتی برسه. این خوبه واسهش فعال میکنم چون پنالتی بهش برسه گلای بیشتر میتونه بزنه. 200 اصول میکشه. خوب آقا رسیدیم به انتهای فصل 4 روم و بریم فصل 5 رو شروع بکنیم. توی لیورپول سن امباپه شد 21 سال، 78 اوورالش شد، سرعت و شوتش خیلی بالاه، باید رو فیزیکش کار کنیم و استقامتش. ولی فکر کنم خیلی لیورپول بلند پروازانه بود انتخابش واسه یه کلیان امباپه. همینجوری که میبینید 11 تا بیشتر بازی بهش نرسید و 3 تا گل بیشتر نزد، در صورتی که این بازیکن خیلی میتونه به تیم کمک بکنه. تو 11 تا بازی 3 تا گل زد و آلگری هم بهمون از یوونتوس پیشنهاد داد، ولی من هنوز قبول نکردم، نمیدونم پیشنهادش هنوز هست یا نه. توی لیگ قهرمانان هم حذف شدیم، توی 1/8 به بایر مونیخ، توی 1/4 به بایر مونیخ باختیم و الان فرانسه موقعی چیزشه، موقعی جام جهانی، بازی جام جهانی شروع شده و الان باید بریم با قبل از فصل بازی جام جهانی رو بکنیم، بعدش بریم ببینیم که توی جام جهانی ما میتونیم کاری بکنیم یا نه. واقعا خیلی جذابه که بریم جام جهانی ببینیم که توی یورو، یعنی جام جهانی نیستش، یورو، ببینیم چیکار میتونه بکنه کلیان امباپه، میتونه خودشون نشون بده و یک نقل و انتقالات واقعا موفق داشته باشه یا نه. البته به امباپه فعلا بازی ندادن. الان نمیتونم درخواست بدم پنجره نقل و انتقالات باز نشده، ببینم میتونم درخواست بدم. درخواست انتقال، آقا درخواست انتقال بدیم بریم از لیورپول. ببینم واسه رئال اقدام کنیم. رئال دیگه خدایی باید ما رو بخواد، اوورالمون 78، رئال سی افش 79. خیلی خوب میتونیم اینجا پیشرفت کنیم. درخواست انتقال رو دادم، فکر کنم قبول کنن چون سی افشون ضعیفه. بریم واسه رد شدن از بازی‌های یورو. بعد باختیم آقا، ما بعد باختیم، حذف شدیم از یورو، متاسفانه از یورو حذف شدیم و دیگه کاریش نمیشه کرد. جواب رئال مادرید اومد، ببینیم چی گفتن، خواستن یا نخواستن. رئال مادرید خواست ما رو، رئال مادرید آنچلوتی ما رو خواست با 2,627,000 یورو، 1,000 دلار. تمریناش هم راستی بهتون بگم، تمرین بهش روحیه مبارزه رو اضافه کردم، هنوز تمام نشده. شوت دوربرد رو اضافه کردم که بهتون نشون دادم. متخصص پنالتی هم کردمش که این درست شدش، پنالتی بگیره گلای بیشتری میتونه بزنه. بریم سراغ ادامه فصل آخر. الان که دیگه امباپه تازه میخواد بره رئال مادرید تو دنیای واقعی، الان ما سری بردیمش تو رئال مادرید، اصلا نیازی نیست به پاریس بری، پاریس سن ژرمن بری، همین الان من بردم تو رئال مادرید، مطمئن باش میترکونی چون سی اف ندارن. ان شاءالله که نگیرن سی اف، اصلا بهشون سی اف دیگه ندن، همینجوری تو رو بازی بدن. ولی خنده هم میکنه، خوشحال، من همچین خندان ندیده بودمش تو کنفرانس های مطبوعاتی قبلی. دستم میده قراردادو میبنده و ببینم که چی میگه کلیان امباپه این دفعه توی این باشگاه. از پیوستم به باشگاه بسیار هیجان انگیزم، امیدوارم همه شما رو به زودی ببینم. بیا بریم، بیا به رئال مادرید، همون بیا بریم به رئال مادرید بود فکر کنم منظورش. خب آقا رسیدیم به آخرین روز از نیم فصل، فصل پنجم. پیشنهادات به شدت هیجان انگیزی داریم. توی رئال ما خیلی تونستیم خوب گل بزنیم، همینجوری که الان میبینید اوورالمون شده 83، شوت و سرعتمون خیلی داره میترکه. 20 تا بازی کردیم 8 تا گل زدیم، نسبت به بقیه تیمایی که بازی کردیم خوب بود. اما رئال خیلی داره میبازه، رئال خیلی داره میبازه، توی جدول هم سوم شده، از تیمای واقعا دریوری داره میبازه. از سیبیا واسه چی میبازی؟ خب پیشنهاداتی که واسه همون اومده واقعا وسوسه انگیزه واسه نیم فصل ادامه‌مون. پیشنهاد واسه همون اومده از بایرن مونیخ، یعنی بایرن مونیخ فکر کنم بهترین تیم باشه، 4 میلیون بهمون میدن و من همینجا اکسپت رو میزنم چون واقعا ترکیب خوبی هم داره. ترکیبش رو میتونیم با هم دیگه ببینیم. ترکیبشون گنبری 80، این سمت راستشون هم 79، ما دو تا پست میتونیم بازی بکنیم جدای اینکه لواندوفسکی تعویض بشه. او رشورد و کین هم گرفتم مود کین، به نظرم من بریم بهتره چون واقعا داره بد میبازه اینجا آقای رئال مادرید. به نظرم من بریم دیگه، خدایی بریم دیگه، بریم واسه بستن قرارداد با کیت بایرن مونیخ. البته این کیت اولش، کیت اصلیش، کیت چندم چهارمشه که حالا اینجا کیت اولو نداده، قرارداد رو میخواد ببنده کلیان امباپه واسه یه نیم فصل. ببینیم میتونه بهتره کنه بیشتر از زمانی که توی رئال بودش نیم فصل اول همین فصل پنجم گل بزنه یا نه. فکر کنم بعد بازی نکنه توی این فصل، اما واسه پنج فصل خدایی، پنج فصل خیلی خوب امباپه رو روش دادیم. ببینم که اینجا چی میگه، اونجا یکم خوش صحبت کرد. من آغاز فصل جدید در زندگیم هیجان زدم، دقیقاً همون چیزی که اونجا گفتی.
یه تشکر بزرگ از حضور مختار خوش آمدگویشون. بیای تاریخ ساز بشیم همه با هم، میریم از بازی ها رد میشیم ببینم کیلیان امباپه رو حتما بازی داده آقای بایر مونیخ و همینجوری که میبینی صدر جدول با اختلاف چند تا 7 امتیاز و این واقعا خیلی خوبه واسه آقای امباپه که همین اولین بازی هم بازیش داد، خیلی خوبه. قهرمان شدیم درسته، ولی ما بازی خاصی نتونستیم انجام بدیم. با 84 تا اوورال، 7 تا بازی، 3 تا گل در مجموع 82 تا بازی، 29 تا گل، 30 تا گل حالا، ولی بد کار کردیم، خیلی خوب کار نکردیم. گرچه که همه افرادی که این چالش رو رفتن 10 تا فصله میرن، منتها ما 5 تا فصل رفتیم، حالا اشکال نداره، ولی طبق 5 تا فصل بعد پیش نرفتم تا رئال، به جز قدم گرفتن بایرن و لیورپول خوب پیش رفتم. آقا امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، هر که از این ویدیو خوشتون اومده واقعا حتما این ویدیو رو لایک کنید، چون واقعا زحمت به شدت واسش زیادی کشیده شده. همین رکوردش دقیقاً 2 ساعت زمان برداشت، دقیقاً همین ویدیویی که شما شاید زیر نیم ساعت ببینید این ویدیو رو. حتما این ویدیو رو لایک کنید و توی کامنت ها بگین که باید چیکار می‌کردم چیکار نمی‌کردم که این بازیکن به حقش واقعا برسه. حتما توی کامنت ها بگین که دوست دارین پاسه پارت بعدی چه بازیکنی رو بریم، ایرانی یا خارجی. حتما اسم بازیکن رو توی کامنت بنویسید و لایک و سابسکرایب کانال یوتیوب ما فراموش نشه، اینستاگرام فالو بکنید که سر رو بزنیم به سیکا. ممنونم که تا آخر ویدیو نگاه کردید. فعلا تا ویدیوهای بعدی.